اگه چند ماه رابطه جنسی نداری این ویدیو رو همین الان ببین. داشتی توی بازی آنلاین میزدی که ناگهان اینترنت قطع میشه، همون لحظه تو میمونی و یه صفحه خالی. این دقیقاً همون حسیه که یه مرد وقتی ماها رابطه عاطفی و جنسی نداره تجربه میکنه. یه سکوت عجیب، یه فضای خالی که نمیدونی چطور پرش بکنی. اما قول میدم تو این ویدیو قراره با هم کلی چیزا رو درست بکنیم. به نام خالق عشق و جذابیت، من حسین رادی هستم، مشاور و کوچ روابط عاطفی. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنی. ببین دوست من، خیلی وقتا ما مردها خودمونم نمیفهمیم چی شده که یهو میبینیم از یه جایی به بعد دیگه اون آدم سابق نیستیم. نه حوصله شوخی داریم، نه تمایل جنسی داریم، نه حتی انرژی برای یه گفتگوی ساده. انگار باتری وجودمون تموم شده. اول از همه بذار یه چیزی رو روشن بکنم. این حالت یه علامت هشدار دهنده است، نه یه شکست. درست مثل چراغ قرمز ماشین که میگه هی یه مشکل پیش اومده، بررسی کن. یه دوستی اینجوری تعریف میکرد، میگفت من خودم نفهمیدم چی شد، یهو دیدم دارم از همسرم فاصله میگیرم، دیگه حوصله نداشتم باهاش حرف بزنم، حتی نگاهش هم نمیکردم، انگار همه چیز خاکستری شده بود. وقتی باهاش بیشتر صحبت کردم فهمیدم زیر این کوه یخ سرد یه اقیانوس از خستگی روانی خوابیده بوده. فشار کار بیپایان، استرس مالی همیشگی، حس شکست توی رسیدن به اهدافش و این احساس که هیچ کس تو رو درک نمیکنه. خب حالا سوال اینجاست، چطور انتظار داری که یه مردی که توی زندگی روزمره غرق توی حس ناکافی بودن هست بتونه توی رابطهش پر از شور و انرژی باشه؟ بذار برات یه مثال بزنم از یه مراجعم. یه آقایی میگفت من عاشق همسرم هستم، اما از وقتی شغلم رو از دست دادم حس میکنم دیگه لایقش نیستم. مدام بهانه میارم، از رابطه فرار میکنم. اینجاست که میرسیم به نقطه طلایی. پس اولین قدم برای مردی که ماها رابطه نداره این نیست که بره دنبال تکنیکای سکسی و رمانتیک. نه داداش، اول باید بره خودش رو پیدا بکنه. مردی که با خودش تو صلحه خیلی راحت‌تر میتونه با همسرش صمیمی باشه. حالا بریم سراغ یه مثال دیگه. خانمی توی جلسه مشاوره میگفت شوهرم ماهاست که بهم نزدیک نشده، نه بوسه، نه آغوش، هیچی. انگار دو تا همخونه ایم، نه همسر. وقتی با شوهرش صحبت کردم اینجوری گفت چیزی درونم خاموش شده، دیگه اون آتش قدیمی وجود نداره. این جمله چیزی درونم خاموش شده رو هایلایت کن، چون معمولا ریشه این سردی از جاهایی شروع میشه که ما بهش بی‌توجهیم. اضطراب و استرس کاری، مشکلات مالی حل نشده، خشم‌های فروخورده از گذشته، احساس عدم قدردانی. خب حالا بریم سراغ راهکارهای عملیش. قدم اول یه قرار ملاقات واقعی با خودته، نه از اون قراره فیک که میری کافه و عکس میگیری برای اینستا. یه خودشناسی واقعی میخوایم. هر روز 30 دقیقه فقط با خودت خلوت کن. از خودت بپرس الان دقیقاً چه حسی دارم؟ چی داره روحیه منو میخشکونه؟ کجای زندگیم نیاز به توجه فوری دارم؟ قدم دوم اینه یه گفتگوی بدون دفاع با همسرت داشته باش. نگو تقصیر توئه یا من مشکل ندارم. در عوض اینجوری بهش بگو عزیزم من الان حال خوبی ندارم اما دوست دارم درست بشم، کمکم میکنی؟ این جمله ساده میتونه معجزه بکنه، چون به همسرت نشون میده قضیه خیانت یا بی‌علاقگی نیست، بلکه تو داری با یه بحران درونی دست و پنجه نرم میکنی. قدم سوم اینه که به بدنت رسیدگی بکنی. ببین دوست من، بدن تو با روانت ارتباط مستقیم داره. اگه استراحت کافی نداشته باشی تمایلت هم کم میشه، یا اگه تغذیه بد داشته باشی انرژیت میپاشه، اگه تحرک نداشته باشی هورمونات به هم میریزه. یه آقای تعریف میکرد، اینجوری میگفت از وقتی شروع کردم به دویدن توی پارک نه تنها انرژیم برگشته بلکه کم کم اون حس از دست رفته به رابطه‌م هم برگشته. بریم سراغ قدم چهارم. قدم چهارم اینه عجله ممنوع. نمیشه ماها سردی رو با یه شب رمانتیک درست کرد. این فرایند زمان میبره. روزای اول فقط حضور فیزیکی داشته باش، یعنی کم کم صحبت کردن رو شروع بکن. بعد نگاهی گرم و لبخند داشته باش و بعدش هم لمسای غیر جنسی و آخرش هم بازگشت تدریجی رابطه
کاملا جنس. خانم اینجوری تعریف میکرد، میگفت بعد از ماها سکوت همسرم کنارم نشست و گفت ببخش که نبودم. همین یه جمله کافی بود تو بفهمم هنوز امیدی هست. در آخر میخوام بگم اگه تو هم توی این موقعیتی، بدون که تنها نیستی. این مسیر رو خیلی رفتن و برگشتن. مهم اینه که خودت رو ببینی، دست کمک به سمت همسرت دراز بکنی و قدم به قدم پیش بری. حالا از تو میخوام اگه این حرفا برات مفید بوده حتما کانال لاورا رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. و مهمتر از همه برام تو کامنت ها بنویس کدوم بخش برات بیشترین تأثیر رو داشت، چون نظرات شما مثل بنزین برای ادامه این مسیره. ممنون که تا آخر همراه هم بودیم. یادت باشه تو لایق یه رابطه پر از عشق و گرمی هستی، فقط کافیه از خودت شروع کنی.